السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بات کریں گے میر سید علی ہمدانی کے کتاب جو ہے میر سید علی ہمدانی کی اس کا نام ہے چہل اسرار، اس کی چوتھی غزل پر بات کریں گے۔ میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، ملاحظہ کیجیے۔ ہرن جان کز غمش بر روی رقم نیست، ہرن جان کز غمش بر روی رقم نیست، ندیمش در دو عالم جز عدم نیست، ندیمش در دو عالم جز عدم نیست، دلی کز درد او درمان نسازد، دلی کز درد او درمان نسازد، وجود او به معنی جز عدم نیست، وجود او به معنی جز عدم نیست، جهان از عکس رویش گشته روشن، جهان از عکس رویش گشته روشن، اگر اکم نبیند هیچ غم نیست، اگر اکم نبیند هیچ غم نیست، سری کز سر معنی با خبر شد، سری کز سر معنی با خبر شد، در و گنجایش شادی و غم نیست، در و گنجایش شادی و غم نیست، تو محرم نیستی محروم از آنی، ره محرمان اندر حرم نیست، ره نامحرمان اندر حرم نیست، حجاب توست این هستی موهوم، حجاب توست این هستی موهوم، که هرگز نور با ظلمت بهم نیست، که هرگز نور با ظلمت بهم نیست، چو در دریای وحدت گم نگشتی، چو در دریای وحدت گم نگشتی، از آنت در عرفان در شکم نیست، از آنت در عرفان در شکم نیست، چو بازار چشم همت بستی از غل، چو بازار چشم همت بستی از غل، مقر از تو جز دست و جسم نیست، مقر از تو جز دست جسم نیست، اگر فانی شوی در بحر توحید، اگر فانی شوی در بحر توحید، عیان بینی که آنجا کیف و کم نیست، عیان بینی کانجا کیف و کم نیست، بجز همت نیابی راه مقصود، بجز همت نیابی راه مقصود، همایی همت آنجا متهم نیست، همایی همت آنجا متهم نیست، علی چون همت عالی نداری، علی چون همت عالی نداری، تو را کامی بی کویش لاجرم نیست، تو را کامی بی کویش لاجرم نیست، هرن جان کز غمش بر روی رقم نیست، ندیمش در دو عالم جز عدم نیست۔ شکریہ۔